درود بر شما. میخوایم برای این صفحه خنک کننده باتری قرار بدیم. من قابش رو آزاد کردم. در اینجا سری پین های فلزی داره پشتش که اگه فشار بدید این قاب فلزی خارج میشه. این هم زیر موتور هست برای اینکه موتور رو باز کنیم. این موتورش هست. چون به USB متصل میشه بس با 5 ولت کار میکنه. در اینجا 2 تا پیچ داره. اینجا قرار میگیره. این 2 تا پیچ رو آزاد کنید. البته اول باید برچسب رو خارج کنید. 2 تا پیچ آزاد بشه موتور خارج میشه. حالا نیاز به یه جای باتری داریم. من میخوام باتری ها رو موازی کنم. تو اینجا باتری سری هستش. 2 تا به هم وصلن. این 2 تا هم به هم وصل کردم. یعنی 2 تا باتری ها جهت مثبتشون رو به یک جهت قرار میگیره. پس این 2 تا باتری موازی میشن. برای اینکه میخوایم زمان کارکرد رو افزایش بدیم. ولتاژ زیادی هم نمیخوایم تا 5 ولت. یک کلید میخوایم که میخوایم اینجا قرار بدیم که در ادامه براتون میگم. یک ماژول شارژ میخوایم PT. 2 تا پین وسط، مثبت باتری، منفی باتری. مثبت خروجی، منفی خروجی. اینجا ورودی هستش که شارژر به اینجا متصل میشه. هم میتونیم از سوکت استفاده کنیم، هم از این 2 تا پایه. حالا قراره به 5 ولت برسیم. پس یک ماژول بوست میخوایم. از هر ماژولی میتونید استفاده کنید. ماژول افزاینده. در اینجا ولتاژ ورودی مثبت و منفی و در اینجا خروجی هست. با این پتانسیومتر تبدیل به 5 ولت میکنیم. به چه دلیل؟ چون این موتور 5 ولت. جریان زیادی هم نمیخواد. پس این ماژول میتونه این موتور رو روشن کنه و داغ هم نشه. نیاز به یک شارژر هم داره. حالا برای اینکه کلید رو اینجا قرار بدم. اینجا جای قرارگیری کلیده. من کم اینجا رو تراش دادم. میخوام کلید رو اینجا بذارم. با چی این کار انجام دادم؟ البته هنوز تموم نشد. به کمکی. نیاز به این دستگاه نیست. شما هر موتوری دارید. میتونید یک سرنظام مینیاتوری بگیرید و روی موتور سوار کنید. بس الان میخوام جای کلید رو در بیارم. خب جای کلید در اومد. کلید رو به این حالت قرار میدیم. حالا بریم ادامه کار. خب اول شماتیک رو بررسی کنیم. من مدار رو آماده کردم. همراه شماتیک بهتون نشون میدم. در اینجا ورودی USB که از یک شارژر استفاده میکنیم. این سیمیه که همراه خود دستگاه وجود داشت. میرسیم به ماژول شارژ. PT4056. این ماژول شارژ. ورودی مثبت و منفی. دقیقاً طبق ماژول. بالا مثبت، پایین منفی. 4 تا خروجی هست. بالایی مثبت، پایینی منفی برای خروجی. 2 تای وسطی برای باتری هست. مثبت باتری، منفی باتری. 2 تا باتری موازی شدن. در اینجا باتری مثبت و منفی از اینجا خارج می شد. من به هم متصل کردم. این 2 تا هم که به هم متصلن. به کمک این سیم. بس یک طرف میشه مثبت، یک طرف میشه منفی. نباید باتری رو اشتباه جا بزنیم. اگر اشتباه جا بزنیم ماژول میسوزه. بس جهت مثبت هر 2 تا باتری رو به این سمت. پس این از ارتباط ماژول. خروجی ماژول به یک کانورتر DC به DC وصله. ماژول افزاینده. از هر ماژولی میتونید استفاده کنید. چون جریانی که این موتور میخواد کمه. پس این ماژول میتونه این جریان رو تحمل کنه. روی ماژول شماره ای نیستش. ورودی مثبت اینجاست، منفی اینجا. اینم جک ورودیه. طبق همین طرح. خروجی هم در اینجاست. به کمک این مولتی ترن خروجی رو 5 ولت گذاشتم. شکلش هم کشیدم.
خروجی ماژول مثبت در اینجا، منفی در اینجا، وصل شده به موتور. در مسیر چه مثبت چه منفی یک کلید هست، اینم کلید. پس خروجی ماژول خورده به یک کلید و از اینجا خورده به موتور. فرقی نمیکنه کلید رو کدوم طرف بذاریم، چون جریان باید جاری بشه و دور بزنه. پس کل مدار همینه. حالا من میخوام اینو داخل این قاب قرار بدم. این دیگه سلیقه شماست که چجوری این قطعات رو داخل قاب قرار بدید. من این قطعات رو قرار میدم، به کمک چسب حرارتی قطعات رو سر جای خودشون محکم میکنم. کار تموم شد به شما نشون میدم. خب قبل از اینکه جایگذاری کنم یه تست کنیم. دوتا باتری ها مثبتشون باید رو به یک سمت باشه در جهت درست. اینور منفیه، اینور مثبت. کلید رو میزنم. خب راه اندازی شد. حالا سیم شارژرم اینجا متصل کنم. این سیم کمی کوتاهه. خب ماژولم روشن شد. بهتره باتری ها رو اول جداگانه شارژ کنیم. البته این باتری ها نو هستن. وقتی ولتاشون 1 سانت شد با هم موازی کنیم. یک بار دیگه. پس مدار داره به خوبی کار میکنه. فقط باید جایگذاری بشه داخل قاب. خب مدار رو قرار دادم. این چسبایی که اینجا میبینید از این چسبای پارچه‌ایه. تو داروخونه ها دارن. خیلی خوب میگیره و جدا هم نمیشه. کلید در اینجاست. این هم شارژر. بس یه ماژول شارژ قرار دادم. یه مبدل افزاینده برای 5 ولت موتور. جهت باتری ها رو اشتباه کنید ماژول میسوزه. علامت زدم. دوتا مثبت، دوتا منفی. بس این دوتا باتری سری نیستن، با هم موازی هستند. کار خیلی راحتی. باید کافیه قابش رو ببندید. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.